به نام خداوند جان و خرد، خدایی که از عاشقان جان خرد. یکی داستان شگفت آفرین، شنو اینک از مرز ایران زمین. که این سرزمین تا خدا بوده است، پر از مردم با خدا بوده است. به یک تا پرستی و مردی و داد، دل مردمانش پر امید و شاد. همه یک دل و دور زندوه و رنج، سپهرش به مهر و زمین جمله گنج. هر آن سرسپرده به اهریمنش، برون رانده مردم از این میهنش. پس آن اهرمن این نیارستید، به کین سوی این بوم لشگر کشید. سپاهی برآورد از دیو و دد، فزون از شماره برون از عدد. به فرماندهیشان هیولا یکی کوه را گو به بالا یکی. شد اهریمن بدگهر شاد از او، که گسترده میگشت بیداد از او. سوی مرز ایران زمین تاختند، و ساز خرابیش بنواختند. در ایران یکی پیر فرزانه بود، که با خواهش نفس بیگانه بود. خروشی برآورد که ای مردمان، رسیده زمان دفاع از کیان. که ما جمله پیمان به خون بستیم، کجا پیش دشمن خم و خستیم. سپاهی بباید ز مردان مرد، شود ساخته بهر روز نبرد. کنون گاه رزم است و حزم عدو، هر آن مرد میدان به پا خیزد. ز پیر و جوان مرد و زن خواستند، به تیغ و سنان لشکر آراستند. سوی مرز میهن گرفتند راه، ز فوج سواران زمین شد سیاه. سر تیغ هاشان برافراشته، ستورانشان دور برداشته. چنان موجی از تیغ و گرز و سنان، سرازیر دریای اهریمنان. سپاه عدو چنان نور دید، سراب ظفر را ز خود دور دید. پراکنده شد همچو گرد سیاه، نماندی به میدان بسی زن سپاه. ولی آن هیولا به جا مانده بود، سوی لشکر مردمان رانده بود. کشید از نیامش همان تیغ را، به سرخی کشد تازه خون میغ را. بیفکند بسیاری از مردمان، نبودی در او کارگر تیغشان. چو داسی که افتد به کار درو، گرفتی ز هر زنده تن جان گرو. یکی نوجوان مرد جنگی بودی، جدا از پلیدی و ننگی بودی. دو چشمش ستاره، دو رخ لعلگون، دلش را غم مردمان کرده خون. سوی پیر آمد ز میدان به سر، ز رزم هیولا بدادش خبر. بگفتا که این غول بی پا و سر، ندارد سلاحی به جانش اثر. بیفکند مردم یکایک به خاک، بگو تا چه سان او بیابد هلاک. سوی آسمان کرد پیرش نگاه، دو چشمش تر و بر دو لب سوز آه. ببردی به یزدان پناه و بگفت، همان را که با گوش دل میشنفت. نگر تا که شمشیری از آذرخش، فرو خواهد آمد به سان درفش. هر آن کس که آن را بگیرد به کف، به تیر بلا جان گذارد هدف. نباشدش فرجام جز جام خون، شهادت بود آخر این جنون. ولی تا زمانی که یزدان پاک، دهد عمر او را بر این تیر خاک. از آن تیغش دشمن ندارد امان، علاج هیولاست تنها همان. جوان این سخن را به جان چون شنید، تو گفتی سپیده به رویش دمید. بگفتا منم خواستارش همی، بخواهم شوم ره سپارش همی. شهادت همی آرزوی من است، نه این مرگ شیرین عدوی من است. تو گویی که خون است پایان من، خدا را همین است شایان من. گر از لطف حقم سزا بشمرد، مگر تیغ خود را به من بسپرد. ببوسید پیرش دو رخساره را، بگفتا نشین و بران باره را. به میدان آن دیو چون سرنهی، ببینی به کف آن شهاب سهی. به باره نشست و سوی دیو را، دو چشم هیولا به دو خیره ماند. چونان برق سوی عدو می‌دوید، تو گفتی به سر سوی او می‌دوید. درخشید ناگه یکی آتش، فرود آمد آنگه به سام درفش.
به دست جوان شد یکی تیغ نور، بشد آن هیولا از آن نور دور. رسید آن جوان و بزد بر سرش، چنان کود و صد پاره شد پیکرش. همان کوه ظلمت فرو ریخت زود، تو گفتی که شد شعله و رفت. فرو چون فتادان هیولای دون، بزد اهرمن ناله‌ای از درون. به پندار خود چاره‌ای ساز کرد، و افسون دیگرش آغاز کرد. ز دودی که شد زان هیولا پدید، به مغز ددان و شغالان دمید. همانها که از صف گریزان شدند، پراکنده در مرز ایران شد. به ایران زمینشان نبود هیچ راه، ولی روز همسایگان شد سیاه. جوان مرد ایران به دستش شهاب، سوی لشکر آمد به شور و شتاب. بخواندند لشکر مرو را به نام، که گشتی تو سردار این بوم و بام. کنون رای ما پیرو رای توست، دل مردمان تا ابد جای توست. بگو آنچه خواهی که ما آن کنیم، نگهداری از مرز ایران کنیم. چو سردار ایران زمین این شنفت، بینداخت چشم و بازرم گفت. هنوز است نوپا همین بزم ما، و دنبالدار است این رزم ما. نکو بنگریده دل ایران دمی، نه پایان گرفته غم آدمی. هنوز از دد و دیو صحرا پر است، بر ایشان غم مردمان آخر است. هیولا بکشتیم و این کین بجاست، رها گشت میهن ولی دین بجاست. نگر تا چه با مردمان میکنند، هر آن ظلم و بیداد آن میکنند. کجا دین ما این بدارد روا، که دشمن بماند دلیر و رها. بریزد ز مردم همی خونشان، بسوزد بر ایشان بر و بومشان. نه ناموسشان ماند و نه جانشان، به جز ما رسد کی به فریادشان. شنیدند و دریای جوشان شدند، ره حمله را جمله پویان شدند. یکی جمع زبده از آن جمله گیو، مهیا شد از بهر حمله به دیو. برفتند پس سوی دشت بلا، داگویشان پیر و شاهد خدا. که تا جمله دیوان شکار آورد، ز روز شغالان دمار آورد. شب و روز در کار تعقیدشان، نماند مگر بر زمینشان نشان. ببودند عمری در این کارزار، چشیدند زیر و بم روزگار. از آن بدسگالان بکشتند بس، به یاری آن مردم در قفس. پس آزاد شد بوم آن مردمان، تهی شد ز دیوانشان خانمان. زمان آمد آخر که آیند باز، سوی مرز ایران زمین سرفراز. میان خروش و سپاس همه، پس از شکر یزدان بر این خاتمه. سپهدار سردار ایران زمین، به خاک آشنا کرد بازش جبین. بگفتا که یارب منم بندت، رسیده زمان همان وعدت. شد آنچه تو فرموده بودی به پیر، مرا مهربان پاک اکنون پذیر. پس آمد به همراه مردان خود، سوی خاک میهنش ایران خود. قضا را یکی دره بودی به راه، که از آن گذر می بکردی سپاه. تنی چند از آن بدسگالان دید، به در برد جان از نبرد خدید. کنون کرده بودند تا بی نبرد، مگر کین ستانند از آن شیر مرد. یکی سنگ سنگین براندند پیش، هراسان ز فرجام نیرنگ خویش. فرو ریخت سنگ و برآمد غبار، نیامد خبر دیگر از آن سوار. نفیری بلند از دل کوه خاست، تو گفتی که صحرای محشر بپاست. برآمد فغان از دل مرد و زن، چه این سو چه آن سوی مرز وطن. همه خلق ایران بیامدش گرد، به شوق اهرمن آمده زین شگرد. به ناگاه برخاست نور شب، ترا از دل سنگ سوی سها. همان آذرخشی که شمشیر شد، به بالا شد و همچو زنجیر شد. به یک بار آمد فرودی دگر، ددان را بزد جمله بر فرق سر. یکیشان بدان کوه زنده نماند، هم اهریمنش خاک بر سر فشاند. ز آوار سنگی چو بر شد غبار، ز سردار مدفن شدی آشکار.
گرفت آسمان بر زمین ریخت نم، تو گفتی جهان را گرفته است غم. همه مردمان خاموش و سر به زیر، نباور بودیشان به پایان شیر. پس آنگه به پیش آمد آن پیر مرد، درفشی برآورد و بر خاکش کرد. به چشمان تر سوی مردم نگاه، بیفکند و برداد از سینه آب. بگفتا که سردار دلهای من، نمیرد همی ماند او جاودان. شهید است و این زنده تر بودن است، به رخسار یزدان نظر بردن است. و مهمان حق است اکنون شهید، نه پاداش از این برتر آمد پدید. همو زنده ماند همین خاک او، گزینی ما هم ره پاک او. و این قصه باید بماند از او، و نسلی به نسلی بخواند از او. که تا یاد او در جهان زنده است، همین دین و میهنش پاینده است.